خیلی خوب، میخوایم بدونیم کدوم آمنیتریکس در نهایت بهتر از همه است. بعد از کلی تحقیقات جامع توی ویدیوی امروز سعی میکنیم بفهمیم کدوم آمنیتریکس واقعا بهترین بود. حالا اصلا آمنیتریکس چی هست؟ آمنیتریکس یه دستگاه علمی تخیلی افسانه‌ایه که توسط یه گالوین انیشتنتور به اسم آزموس ساخته شده. بعد از چسبیدن به بن، اون تونست به موجودات بیگانگی مختلفی تبدیل بشه که هر کدومشون فهرست متنوعی از قدرت‌های خفن رو دارن. من 3 دستگاه تبدیل رو توی ذهنم دارم، اما قبل از اینکه به بهترین ها برسیم چند مورد وجود داره که هنوزم رقبای قدرتمندی هستن. اولا میرسیم به آمنیتریکس سری کلاسیک. این ساعت در جایگاهی قرار داره که همه چیز برای بن از اونجا شروع شد. این ساعت در وسط یه جنگل توسط بن تنیسون پیدا شد و اول با 10 بیگانه شروع شد. خود آمنیتریکس سری کلاسیک بیگانه‌های خفنی داشت، اما در طول سریال بیگانه‌های دیگه‌ای هم به این ساعت اضافه شد. حالا می‌خوایم در مورد 10 بیگانه اول بن صحبت کنیم. یه تیم 10 نفره خیلی متعادل برای موقعیت‌های خاص. یه بیگانه از نوع سنتی به اسم وایلد ماد که توی تعقیب دشمناش عالیه. یه بیگانه مثل اکسلریت که تخصصش سرعت و این امکان رو به بن میده که به سرعت به مکان‌ها برسه و از سرعتش نسبت به حریفاش بهره ببره. یه پرنده مثل استینفلای داره که میتونه به آسمون پرواز کنه و پرتاب‌های لزج شلیک کنه و صد البته فور آرمز، موجودی که برای مبارزه‌های تن به تن خیلی مناسبه و برای اون مبارزاتی که نمیتونی ازش فرار کنی عالیه. سطح تنوعی که بیگانه‌ها توی شروع به دست میان شگفت انگیزه و وقتی بن مستر کنترل رو فعال میکنه این تنوع واقعا میدرخشه، چون میتونست همزمان هم با ویل گیکس و هم با کوین جهش یافته مبارزه کنه. تنها نقطه ضعف این ساعت عملکرد تایم اوتمونه. هرچند توی سریال گفتم بعد از 10 دقیقه تایم اوت میشه، اما به نظر میرسه خیلی زودتر این اتفاق میفته و بهتره در مورد اینکه اغلب اوقات بیگانه‌های اشتباهی رو انتخاب میکنه صحبت نکنیم. حالا میریم 5 سال بعد با یه آپدیت ساعت کلاسیک به آمنیتریکس نیروی بیگانگان تبدیل میشه که همه ما اونو میشناسیم و دوستش داریم. این ساعت با یه رابطه کاربری جدید اومد که به جای فشار دادن دکمه‌های سبز توی طرفین باید هر دو دکمه نقره‌ای فشار داد و بچرخونیم تا فهرست بیگانه‌ها باز بشه. با این کار یه هولوگرام از بیگانه‌های داخل ساعت نشون داده میشه که فهرست جدیدی از 10 بیگانه داخلش حضور دارن که احتمالاً بهتر از موجودات ساعت کلاسیک هستن. این بیگانه‌های جدید نمونه‌ای از تعادل کامله. یه بیگانه سرعتی که میتونست هم پرواز کنه و هم اشعه‌های لیزری پرتاب کنه. یه پرنده دیگه که میتونست هم نامری بشه و هم دشمناشو منجمد کنه. یه دایناسور غول‌پیکر که میتونست 3 برابر بشه و یه مرد سنگی که میتونست انرژی رو جذب کنه. این بیگانه‌ها یه کالکشن عالی برای بن هستن، اما شخصا من کل این قضیه که نیروش تموم میشه رو اصلا دوست ندارم. یا اوکی داری تموم میشی، خب یا هشداری چیزی بده، ولی این یکی دیگه نوبره. آمنیتریکس خیلی آسون از دست بن باز میشد و موارد امنیتی قبلی دی ان ای رو انداخت توی سطح زباله. حالا بعد اینکه بن آمنیتریکس و ویلگکس و آلبیدو باخت اون رو منفجر کرد، اما بن تونست دستگاه آلبیدو رو به دست بیاره که اون دستگاه اولتیماتریکس بود. آلبیدو بعد از اینکه هسته‌ای رو دزدید که به نظر میرسید یه پروژه در حال پیشرفت برای آزموسه، اون اولتیماتریکس رو ساخت تا در مقابل بن برتری پیدا کنه. بعد از اینکه بن اولتیماتریکس رو گرفت تونستیم بیگانه‌های بیشتری رو ببینیم. حالا کاری که اولتیماتریکس انجام میده اینه که هر بیگانه‌ای که توی ساعت هست رو از طریق یه سناریوی احتمالی مبارزه مداوم به صورت هایپر تکامل میده و به اونا برتری توی نبرد میده. وقتی اونا به حالت نهایی تبدیل میشن این بیگانه‌ها حتی بزرگتر و قدرتمندتر از نسخه‌های معمولیشون میشن. همونطور که توی مبارزه آلبیدو با بن دیدیم، بن توی 2 ثانیه و 56 صدم ثانیه شکستی به اندازه هیومونگاسور خورد. دروغ نیست که این حالت برای مبارزه خیلی قویه، ولی معایبی هم داره که ساعت ناخواسته با قرار دادن این نمونه‌های دی ان ای شرایط رو خیلی بدتر میکنه. یه مشکل بزرگ برای بن که باعث شد تقریباً بن بمیره و هرگز این معامله خوبی نیست. میخوایم در مورد نسخه غیر پرایم بن تنیسون، نسخه ریبوت شده یا آمنیتریکس صحبت کنیم. فصل دوم ریبوت آمنیتریکس هایبرید تقویت شده رو برای تمام بیگانه‌های بن فعال کرد، اما به قیمت از دست دادن آپگرید تموم شد. این فرمای جدید تبدیل‌های بن رو تقویت کردن و تجهیزات جدیدی رو به اونا دادن تا مهارت‌های فوق‌العاده‌شون رو حتی قوی‌تر کنن. دادن الکتروکنسیس به بیگانه‌ها چیزی بود که کاملا با توانایی‌های موجودات سازگار بود. منظورم اینه که کامان گری ماتر تونست یه مبارزه تن به تن انجام بده که واقعا جالبه. توی فصل 4 ریبوت سرفندای امنی هم خوب از آب در اومد، چون
به بیگانه های اومنی کیک زره های خفنی داد. این قابلیت بعد از اینکه بن کلید اومنی رو داخل ساعتش قرار داد فعال شد. این حالت جدیدی تقویت کننده قدرت برای بیگانه هاست که اونا رو کامل میکنه. بالاخره وقتش رسید که 3 اومنیتریکس برتر رو معرفی کنم. اومنیتریکس کامل شده از پایان سری بیگانه تمام عیار رو داریم که بعد در سری نیروی بی پایان بود. توسط آزموس به عنوان نسخه کامل شده یا اومنیتریکس به بن داده شد، البته بعد از اینکه التیمیتریکس دیگه واقعا خراب شد. این اومنیتریکس دسترسی به هر بیگانه‌ای که بن تا حالا بهش تبدیل شده و بیگانه‌های جدید رو میده که کالکشنش فوق‌العاده‌تر شد. این به بن بیگانه‌های جدیدی مثل اتمیکس داد، مثلا کسی که قدرت‌های هسته‌ای داره. این رو تبدیل به اون کمک کرد تا تن به تن با التیمیت اسپایدر مانکی و التیمیت هیومانگاسول مبارزه کنه و به راحتی پیروز بشه. به علاوه اینکه اومنیتریکس تکمیل شده به بیگانه ایکس دسترسی داره، اما اوضاع تا جایی خوبه که بن تنیسون راننده الین ایکس باشه و رو راست بخوام باشم اینکه بن همیشه به این موجود دسترسی داره یه جورایی ترسناکه. توی یه جشن 15 ساله با آینده میبینیم بن 10,000 توی سری نیروی بی پایان با دانش ساعتی به اسم بای اومنیتریکس ساخته. یه اومنیتریکس دوگانه که به بن اجازه میده موجودات رو با هم ترکیب کنه و ترکیبات بی پایانی بسازه. این موضوع به همراه تجربه مبارزش اون رو خیلی قدرتمند نشون میده. در آخر توی ریبوت کوین لوین ساعتی به اسم آنتیتریکس داره. این ساعت نه تنها بیگانه های نسخه اصلی رو داره، بلکه اونا رو به صورت لول بالای ترکیبی داره، شبیه بای اومنیتریکس اما با تنوع کمتر. اون نسخه بهتری از هر 10 بیگانه بن رو داره و علاوه بر اون کوین به یه چیزی شبیه مستر کنترل دسترسی داره که میتونه بدون هیچ مشکلی از یه بیگانه به بیگانه دیگه تبدیل بشه. تنها نکته منفی اینه که ساعت هنوزم زمان بندی داره. ببینم بهتون گفتم که این ساعت توی بالاترین حدش کاربر رو با دی ان ای سلستیال سپین ترکیب میکنه. حالا قبل از اینکه انتخاب نهاییم رو براتون فاش کنم، توی کامنت ها بگید به نظرتون کدوم اومنیتریکس باید توی ستای برتر قرار بگیره و از 1 تا 3 شماره شما کدومه؟ برای من باید بای اومنیتریکس رو انتخاب کنم. این ساعت توانایی ترکیب و تطبیق بیگانه ها برای هر موقعیتی رو داره و یک منبع بی پایان برای انتخاب توی مبارزه ایجاد میکنه. همچنین مستر کنترل توانایی ترکیبات بیگانه ها با بیگانه ایکس و البته بدون زمان بندیه. اومنیتریکس تکمیل شده توی جایگاه دوم قرار میگیره، صرفا به خاطر سطح بالای تنوعی که موجودات رو کنار هم داره. و در نهایت آنتیتریکس رو توی جایگاه سوم میذارن، چون حتی اگه بیگانه های کلاسیک رو در حالت تقویت شده داشته باشی، زمان بندیش همچنان جذاب نیست. و اگه میخوای بدونی بدترین اومنیتریکس کدومه، سابسکرایب کن و ویدیوهای بعدی رو از دست نده.